وصلش میکنم به برق. خوب دقت کن. وصلش میکنم. یا حسین مشکل نده. سلام به روی ماهت. خیلی هم میپرسن آقای فرادی چرا اینقدر رو مفاهیم اولیه برق صنعتی تکیه کردیم؟ چرا اینقدر اصرار داریم که ما مفاهیم اولیه برق رو یاد بگیریم؟ میشه دلیلش رو توضیح بدیم؟ رفیق یه نکته دلی بهت بگم عزیز جان، به خدا مفاهیم اولیه زندگیه. اگه یادش نگیری نمیتونی چالش برطرف کنی. خدا میدونه سال 95 رفتم تهران پروژه شهرک صنعتی هشگرد کرج. خوب گوش کن. اومده بودن ارت تابلو برق وصل کرده بودن، خیلی خوشگل وصل کرده بودن به دستگاه. حالا روی دستگاه جوشکاری کردن. چه اتفاقی افتاد؟ جریان الکتریکی از طریق ارت اومد رفت رسید به کل تجهیزات برق و رفت رو هوا تجهیزات. مفهوم خیلی ساده است. همه ما میدونیم که وقتی داری جوشکاری میکنی ارتو باز کن، اما چون ساده است خیلی کسی بهش توجه نمیکنه. رفیق عزیزم، اگر میخوای چالش برطرف کنی، اگر میخوای به درآمد برسی، اگر میخوای تحلیل بکنی، باید مفاهیم اولیه برق رو خیلی خوب بشناسی. انقدر مهمه که فقط تو فصل اول برقکار صنعتی ماهر 30 ساعت به مفاهیم اولیه من صحبت کردم، راجبش بهش پرداختم. حالا فرض کن دوره برقکار صنعتی ماهر 12 فصله. هیهات ببین چه خبره اونجا. گرفتی؟ تمام نکاتی که باید و شاید تو صنعت استفاده میشه رو همه رو عملی برات تست کردم که دیگه هیچ چی کم نداشته باشی. اما میخوام تو این پست یه مفهوم بسیار ارزشمند تحت عنوان مغناطیس رو برات باز بکنم، یه خورده با هم کیف کنیم. موافقی؟ درود بر تو. خوب گوش کن عزیز جان. این که مغناطیس کجا کاربرد داره، من تصمیم گرفتم رو این شیربرقی بزرگوار، یه تجهیز، یه اکچوئتور، یه عملگر بسیار ارزشمند تو صنعت، میخوام مغناطیس رو روش توضیح بدم. اوکی؟ خیلی خوب گوش کن. شیر چیه؟ ولو چیه؟ برای باز و بس کردن یه مسیر من میخوام یه جک دارم. این جک شیشه‌ای رو ما ساختیم توی ماهر. تقدیم وجود همتون، دم همتون گرم که ماهر رو حمایت میکنید. خوب گوش کن عزیز. اینو ما ساختیم که تو کامل بدونی جک چی کار میکنه. یه پیستون داره. جک میدونی عملگر بسیار ارزشمندی تو صنعت. یه پیستون داره. اگر روغن بیاد پشت پیستون، پیستون میره جلو، و اگر روغن بیاد جلوی پیستون، پیستون میاد عقب. چطوری روغن عقب و جلو میشه توی جک؟ چطوری روغن میاد پشت پیستون، پیستون میره جلو؟ با استفاده از شیربرقی. شیربرقی میاد یه مسیری رو باز میکنه، یه مسیری رو میبنده، جهت روغن عوض میشه. اوکی؟ حالا والو کارش اینه دیگه، باز و بس کردن یه مسیر. حالا من میخوام این مسیر اتوماتیک باز و بس بشه، نیاز دارم برقی این کار انجام بشه، پس باید والو یا شیر رو برقی کنم. بهش میگیم شیربرقی. این بزرگوار میبینی؟ شیربرقی انواع مختلف داره. من راجع به انواعش نمیخوام الان صحبت کنم. این الان یه شیر دو سر بوبینه. رفیق شیربرقی یک بوبین داره که این بوبینه اگر بهش برق بدم، مغناطیس رو میخوام بچسبونم به این داستان، اگر به شیربرقی برق بدم، عملا اتفاقی که میفته اینه یک بوبین داریم، یک سیمپیچ داریم که جریان الکتریکی ازش داره عبور میکنه. وقتی از یه سیمپیچ جریان الکتریکی عبور کنه چه اتفاقی میفته؟ اطراف سیمپیچ میدان مغناطیسی تشکیل میشه. جانم حالا اگر یه رسانه‌ای توی میدان مغناطیسی قرار بگیره چه اتفاقی میفته؟ داره بهش نیرو وارد میشه. عملا این میدان مغناطیسی میاد یک اهرمی رو به سمت عقب یا به سمت جلو حرکت میده. موافق اینو با هم ببینیم، یه خورده با هم عملی کار کنیم، کیف کنیم؟ بیا تو تصویر. این الان عزیز جان یه بوبینه. من اومدم یه برق بهش وصل کردم. حالا میخوام برق بدم به بوبین، میدان مغناطیسی شکل میگیره و اینجا ببین چه اتفاقی میفته. نگاه کن. وصلش میکنم به برق. خوب دقت کن. وصلش میکنم. یا حسین پشته نده. میبینی؟ عین فشنگه. اومد بیرون. حالا این فشنگی کجا میخوره؟ این فشنگی میخوره. این شیربرقی هم با اجازه شما تقدیم وجودتون، این هم شیشه‌ای ساختیم که شما کامل شیربرقی رو درک بکنید. این فشنگی میاد کجا میخوره؟ میخوره پشت اسپول. اسپول رو حرکت میده. نهایتاً یه سری حفره که باز بودن بسته میشن، یه سری حفره که بسته بودن باز میشن. پس یه مسیری باز میشه، یه مسیری بسته میشه. لذا جهت روغن تغییر میکنه. یعنی عملا پیستون میاد بالا، پیستون میاد پایین. برای اینکه خوب یاد بگیری تستش میکنن. یونیت روشن. خوب دقت کن. یونیت هیدرولیک رو روشن میکنم. روغن به سیرکوله در میاد. روغن تو سیستم داره میچرخه. اگر به شیربرقی فرمان بدم، مسیر روغن تغییر میکنه و جک رو به سمت بالا یا به سمت پایین حرکت میده. خوب دقت کن. با دو تا شاسی این کارو میکنم. خوب گوش کن. به جک نگاه کن. میبینی؟ شیربرقی باز میشه، مسیر روغن رو باز میکنه. اینها
روغن از اینجا میاد پشت پیستون و روغن جلوی پیستون از این حفره برمیگرده تو تانک. ناکن ببینی جانم، کلاس عملی ها، کیف میکنه آدم. برمیگردم به سمت پایین، حالا به اون کله به اون بوبین فرما میدم. ناکن ببینی یه بار دیگه عملا دارم با شیربرقی مسیر روغن رو تغییر میدم. اوکی رفیق، اینه کاربرد مغناطیس. دورت بگردم. برق میاد توی سیمپیچ، برق میاد توی بوبین، برق چه بیاد تو بوبین؟ میدان مغناطیسی شکل میگیره. میدان مغناطیسی باعث حرکت یه اهرم و نهایتاً جابجایی روغن. یعنی داریم از مفاهیم اولیه برق استفاده میکنیم تو تک تک تجهیزات. الکتروموتور چطوری کار میکنه؟ ژنراتور چطور کار میکنه؟ ترانس چطور کار میکنه؟ شیربرقی چطور کار میکنه؟ مفاهیم اولیه برق اینا به شدت مهمن. گفتم ساعتها راجبش تو دوره برق صنعتی صحبت کردم، جوری که هیچ چالشی نداشته باشی بتونی از لول 0 برسی به لول حرفه‌ای مونتاژکار و طراح تابلوهای برق صنعتی. دیگه چی از این بهتر؟ همین الان اقدام بکنی، فرصت از دست نده. تو دوره برقکار صنعتی ماهر میبینمت. خیلی عشق.